به نام خدا. سلام دوستان عزیزم، وقتتون بخیر باشه. پادکست صدای سکوت امروز رو با کتابی جالب شروع میکنیم. حرمسرای قذافی، نویسنده آنیک کوژان، مترجم فاطمه علیشاری، که توسط انتشارات نیک‌فرجام نوبت چاپ اولش در سال 1399 در تهران چاپ شده. این کتاب موضوعش قذافی، روابط با زنان، تجاوز به عنف در لیبی و دیکتاتوری در لیبی هستش. ابتدا نوشته پشت جلد کتاب رو برای شما میخونم و سپس کتاب رو با هم شروع میکنیم. با من همراه باشید. از زیر کلاهش چند تار موی تیره نمایان میشد. همه چیز خیلی سریع اتفاق افتاد. من دست گل را نگه داشتم. سپس با دست آزادم دست او را گرفتم و همانطور که در حال تعظیم بودم دستش را بوسیدم. در همین زمان متوجه فشار عجیبی که به دستم وارد کرد شدم. سپس او مرا با نگاهی خونسردانه از بالا تا پایین برانداز کرد. شانه‌ام را فشار داد. دستی روی سرم گذاشت و موهایم را نوازش کرد و در همان لحظه زندگی من به پایان رسید. زیرا بعداً فهمیدم که این حرکت علامتی برای محافظان قذافی بود که این معنا را میداد: من این یکی را میخواهم. اما در آن لحظه احساس کردم که روی ابرها هستم. به محض اینکه این بازدید به پایان رسید، من به جای اینکه به سمت آرایشگاه بدوم، پرواز کردم تا همه چیز را برای مادرم تعریف کنم. بابا معمر به من لبخند زد. مامان قسم میخورم. دستش را روی سرم کشید. حقیقت این بود که من تنها یک لبخند یخی را به خاطر می آوردم. اما خب با هم پیشگفتار این کتاب رو شروع میکنیم که زندگی نامه قذافی رو توضیح داده. معمر محمد عبدالسلام ابو منیار، معروف به سرهنگ معمر، محمد قذافی، که 7 ژوئن 1942 به دنیا آمده و 20 اکتبر 2011 از دنیا رفته. سیاستمدار انقلابی و رئیس شورای فرماندهی انقلاب لیبی از سال 1969 تا 1977 و همچنین برادر رهبر جماهیر عربی لیبی از 1977 تا 2011 بود. وی در اول سپتامبر سال 1969 میلادی با کودتای آرام حکومت محمد ادریس سنوسی، پادشاه وقت لیبی را سرنگون ساخت. او پس از کودتا سیستم حکومتی لیبی را بر اساس ترکیبی از سوسیالیسم و اسلام طراحی کرد و تا سال 1977 رئیس کشور لیبی بود. او در سال 1977 از منصب رسمی ریاست شورای فرماندهی انقلاب لیبی کناره‌گیری کرد و مدعی شد که فقط نمادی ملی خواهد بود. وی یکی از عمده‌ترین حامیان تشکیل ایالات متحده افریقا از 2 فوریه 2009 تا 31 ژانویه 2010 رئیس اتحادیه آفریقا بود. حکومت طولانی مدت سرهنگ قذافی از کودتای 1969 میلادی تا سرنگونی در نتیجه انقلاب لیبی در سال 2011 یکی از طولانی ترین دوره‌های زمامداری در طول تاریخ بود. در طی دهه‌های 1970 و 1980 میلادی لیبی تحت رهبری قذافی از سوی غربی‌ها کشوری حاشیه‌ای به حساب می‌آمد که ستم ناشی از اختلافات داخلی، تروریسم، قتل عام توسط رهبران را نشان می‌داد. در این اثنا قذافی مبادرت به
اندوختن چندین میلیارد دلار ثروت برای خود و خانواده‌اش کرد. معمر قذافی بر پایه فلسفه سیاسی و ملی‌گرایی هایی که در کتاب سبز تشریح کرده بود، در سال 1977 میلادی نام جمهوری عربی لیبی را به جماهیر عربی سوسیالیستی خلق عظیم لیبی تغییر داد. وی در سال 1979 میلادی لقب نخست وزیر را کنار گذاشت و از آن پس برادر رهبر یا راهنمای انقلاب سوسیالیستی لیبی نامیده شد. قذافی از حامیان شرکت اوپک بود که تور پان افریکن برای ایالات متحده آفریقا را رهبری می‌کرد. پس از بمباران لیبی در سال 1986 میلادی و تحریم‌های اقتصادی بر ضد این کشور از سوی سازمان ملل، تغییراتی در رفتار لیبی صورت گرفت. این تغییرات عبارتند از برقراری روابط اقتصادی و همکاری‌های امنیتی نزدیک با غرب، همکاری و شرکت در بررسی پرونده حمایت لیبی از تروریسم، پرداخت غرامت به بازماندگان حوادث تروریستی منتصف لیبی، کنار نهادن برنامه دستیابی به سلاح هسته‌ای. در 19 دسامبر 2003 تنها 6 روز پس از دستگیری صدام حسین، قذافی اعلام کرد که برنامه تولید سلاح‌های کشتار جمعی خود را متوقف کرده و از بازرسی‌های بین‌المللی برای اطمینان از این موضوع استقبال می‌کند. مجموع این تغییر رفتارها منجر به برداشته شدن تحریم‌های سازمان ملل متحد علیه لیبی در سال 2003 میلادی شد. معمر قذافی در فوریه 2009 میلادی به عنوان رئیس دوره اتحادیه آفریقا انتخاب شد. در فوریه 2011 میلادی گروهی از معترضان سیاسی که از مخالفان و معترضان جدید تونس و مصر و دیگر بخش‌های جهان عرب الهام گرفته بودند، ضد دولت قذافی در لیبی به پا خاستند و این موضوع به سرعت به شورشی عمومی مبدل شد و مخالفان در شهر بنغازی شورای انتقالی را تأسیس کردند. این امر لیبی را به ورطه جنگ شهری مابین نیروهای دولت و نیروهای مخالف با همکاری ناتو کشاند. سازمان ملل با تصویب قطعنامه شماره 1973 با هدف حمایت از غیر نظامیان خواستار ایجاد منطقه پرواز ممنوع بر فراز لیبی شد. دارایی‌های قذافی و خانواده‌اش بسته شد و دادگاه جنایات جنگی حکم بازداشت او و پسرش سیف الاسلام به همراه برادرخوانده‌اش عبدالله سنوسی را صادر کرد و از طریق اینترپل آنان را تحت تعقیب قرار داد. در 16 سپتامبر 2011 شورای انتقالی کرسی لیبی در سازمان ملل را تصاحب کرد. قذافی عهد کرد که در برابر شورشیان و نیروهای خارجی مقاومت کند تا به گفته خودش در راه وطن شهید شود. تولد و دوران جوانی معمر محمد عبدالسلام ابو منیار القذافی در 7 ژوئن سال 1942 میلادی در روستایی به نام جهنم در نزدیکی شعیب الکرائیه در حوالی سرت یا سرت به دنیا آمد. خانواده او به قبیله کوچک عرب به نام قزازفه تعلق داشت که از طریق چوپانی در بیابان هون یا هون امرار معاش می‌کردند. او هنگامی که پسر بچه‌ای بیش نبود به مدرسه ابتدایی اسلامی رفت. در آن هنگام حوادث عمده‌ای در جهان عرب در حال رخ دادن بود. شکست عرب‌ها از اسرائیل در سال 1948 میلادی و به قدرت رسیدن جمال عبدالناصر در مصر در سال 1952 میلادی عمیقاً او را تحت تأثیر قرار داد.
او تحصیلات دوره متوسطه را زیر نظر معلمی خصوصی در مصر یا در مصراته به اتمام رساند. در لیبی مانند دیگر کشورهای عربی اجازه تحصیل در رشته‌های علوم نظامی و ورود به ارتش و کسب شغل نظامی بعد از استقلال فراهم شد. حرفه نظامی امکان تحصیل در مقاطع بالاتر را فراهم می‌ساخت و رفاه اقتصادی و اجتماعی به همراه داشت و برای بسیاری تنها راه رسیدن به فعالیت‌های سیاسی بود. برای قذافی و بسیاری از افسران تحت فرمانش که توسط گروه ناصر تحت عنوان ملیگرایی عربی و همچنین انزجار و دشمنی با اسرائیل تحریک و تشریع می‌شدند، حرفه نظامی برای آنها حرفه انقلابی بود. در سال 1961 میلادی وارد دانشکده افسری بنغازی و به همراه همدوره‌هایش در سال 65-66 میلادی در جایگاه مستشار نظامی فارغ التحصیل شد. قذافی در همین زمان به نهضت افسران آزاد پیوست. ناامیدی و شرمساری از جانب آن دسته از افسران لیبی که در زمان شکست ارتش عرب‌ها در سال 1967 میلادی در 3 جبهه حضور داشتند کاملا احساس می‌شد. اولین جرقه‌ها برای براندازی نظام سلطنتی لیبی در این زمان در ذهن قذافی جوان شکل گرفت. او مطالعات و تحصیلات بیشتر را در اروپا ادامه داد. بیشترین بخش شایعات درباره قذافی مربوط به این دوره است. او به مدرسه نظامی سلطنتی سندهرست نرفت، بلکه آموزش‌های نظامی را در دانشکده افسری هلنی در شهر آتن یونان و برخی از مناطق بریتانیا گذراند. معمر قذافی در ابتدا با فتحیه نوری خالد که دختر رئیس پلیس دوران پادشاهی لیبی بود ازدواج کرد. فتحیه نوری خالد از خانواده اصیل بود که پس از مهاجرتش از ترکیه در طرابلس سکنا گزید. مراسم ازدواج قذافی با فتحیه نوری خالد در سال 1970 با حضور جمال عبدالناصر برگزار شد. حاصل این ازدواج که تنها 6 ماه دوام آورد، محمد پسر بزرگ قذافی بود. قذافی بعد از جدایی از فتحیه با صفیه فرکاش ازدواج کرد. هنگامی که قذافی برای انجام عمل جراحی در یکی از بیمارستان‌های لیبی بستری بود، با صفیه که پرستار آن بیمارستان بود آشنا شد و این آشنایی منجر به ازدواج شد. سایر فرزندان قذافی حاصل این ازدواج هستند. قذافی از 2 همسر خود یعنی فتحیه نوری و صفیه فرکاش مجموعاً 8 فرزند داشت. معمر قذافی در تاریخ 28 مهر 1390 شمسی و پس از ماه‌ها درگیری و فرار از دست شورشیان و انقلابیون لیبی در شهر محل زادگاه خود سرت دستگیر شد و اندکی بعد به دست انقلابیون کشته شد. در آن روز با به کنترل درآوردن شهر سرت توسط نیروهای انقلابی لیبی، قذافی و چند تن از محافظان شخصی و فرمانده ارتشش در حالی که در حال فرار از شهر بودند توسط نیروهای ناتو هدف قرار گرفتند و بعد در کانال فاضلاب پنهان شدند. بنا به گزارش‌ها قذافی پس از بیرون آمدن از سوراخ در حالی که از سوی پا و کمر زخمی شده بود خود را به نیروهای انقلابی تسلیم کرد. پس از آن در حالی که قذافی تکرار می‌کرد چه شده چه خبر است، به من شلیک نکنید، انقلابیون او را سوار ماشین کردند تا به مصراته منتقل شود. فیلمی منتشر شده که نشان می‌دهد او هنگام دستگیری زنده بوده ولی بعداً با چاقو شکنجه و کشته شده است. بنا به ادعای محمود جبریل، ماشین حامل قذافی در درگیری میان نیروهای وفادار به او و انقلابیون هدف گلوله قرار می‌گیرد و قذافی در این میان کشته می‌شود. البته به نقل دیگر منابع، قذافی بر اثر اختلاف نیروهای انقلابی بر سر اینکه به کدام شهر برده شود توسط جوانی به نام سند الصادق العربی که او را اسیر کرده بود به ضرب گلوله کشته شد. در پی مرگ قذافی شورای انتقالی لیبی
بیان کرد که اندکی پس از آن به طور رسمی آزاد شدن سراسر لیبی را اعلام خواهد کرد. دوران قدرت، کودتای نظامی. در اول سپتامبر سال 1969 میلادی گروه اندکی از افسران سال سوم دانشکده افسری موسوم به افسران آزاد به پیروی از افسرانی که به رهبری جمال عبدالناصر و محمد نجیب در سال 1952 میلادی به حکومت پادشاهی مصر پایان داده بودند، به رهبری معمر قذافی کودتایی بدون خونریزی را علیه شاه ادریس اول هنگامی که برای درمان به ترکیه رفته بود ترتیب دادند. بعدازادی شاه ادریس سید حسن الرضا المهدی سانوسی به وسیله افسران نظامی شورشی عزل و در خانه حبس شد. آنان سلطنت را برانداخته و جمهوری عربی لیبی را پایه گذاشتند. نقشه اول عبارت بود از استفاده از سربازان مزدور برای احیای سلطنت که به وسیله دیوید استرلینگ پایه‌گذار سرویس هوایی ویژه بریتانیا و از نزدیکان خانواده سلطنتی لیبی تدارک دیده شده بود و نقشه دوم تعیین هیلتون در جایگاه مرجع کنایه‌ای در زندان‌های لیبی بود که همین امر باعث انتقال 150 زندانی سیاسی از زندان طرابلس شد. سربازان خود را از این مناطق کاملا کنار کشیده بودند. علیرغم اطمینان استرلینگ، نقشه در مرحله پایانی به وسیله سرویس اطلاعاتی بریتانیا انجام شد. چون دولت ایالات متحده احساس کرد که قذافی ضد مارکسیست است، مخالفتی نکرد. کمیته‌های شورشی قذافی کاملا مشابه با سیستم‌های موجود در کشورهای کمونیستی بود. طبق گزارشات 10 تا 20% از مردم لیبی برای احیای این کمیته‌ها کار کردند که این نسبت از اطلاعات موجود در مورد صدام حسین در عراق با کیم جونگ ایل در کره شمالی نیز صادق است. احیا در دولت، کارخانجات و بخش تحصیلات رخ داد. اختلاف عقیده داشتند. طبق ماده 75 در سال 1973 میلادی ممنوع شد. قذافی اعلام کرد که هر کسی که حزب سیاسی تشکیل دهد اعدام می شود. شرکت کردن در مباحثات سیاسی با کشورهای بیگانه جنایتی قابل مجازات محسوب و برای آن 3 سال زندان در نظر گرفته می شد. قذافی آموزش زبانهای خارجی را از برنامه مدارس حذف کرد. یکی از مخالفان قذافی در سال 2011 میلادی اوضاع را اینگونه شرح می‌دهد: رژیم اغلب مردم را در ملأ عام اعدام می‌کند و اعدام‌ها در کانال‌های تلویزیونی دولتی مرتباً تکرار می‌شوند. طبق معیارهای مطبوعات آزاد، لیبی تحت فرماندهی قذافی سانسور کننده ترین کشور در خاورمیانه و شمال آفریقاست. در اکتبر 1993 میلادی عناصری از ارتش لیبی قصد ترور او را داشتند که این سوء قصد نافرجام ماند. در 14 ژوئیه 1996 میلادی مسابقه فوتبالی در طرابلس که توسط فرزند قذافی ترتیب داده شده بود، منجر به شورش‌های خونینی در اعتراض به قذافی شد. کنفرانس ملی مخالفان در لیبی، جبهه ملی مبارزه با استثمار لیبی و کمیته ملی لیبی در اروپا معروفترین گروه‌های مخالف قذافی هستند. در سال 2006 میلادی وبگاهی که به شکلی فعال در پی براندازی قذافی بود راه اندازی شد. این وبگاه 343 ترور سیاسی در لیبی را برشمرد. اتحادیه حقوق بشر لیبی قذافی را به دلیل ناآرامی‌های بنغازی در سال 2006 میلادی که منجر به کشته شدن 30 لیبیایی و خارجی شده بود مورد بازخواست قرار داد. فتحی الجهمی یکی از مخالفان برجسته قذافی بود که از سال 2002 میلادی تا زمان مرگش در سال 2009 میلادی در جهت دعوت به برقراری دموکراسی در لیبی زندانی شد. برای جلوگیری از انتقاد از اوضاع حقوق بشر در لیبی
دیدبان حقوق بشر برای انجام تحقیقات درباره مرگ این منتقد قذافی مشارکت داده نشد. در سال 1971 میلادی قذافی پیشنهاد کرد که با سودان متحد شود، اما جعفر نمیری رئیس جمهور وقت سودان این پیشنهاد را رد کرد. با توجه به همسایگان لیبی، قذافی از ایده‌های پان عربی جمال عبدالناصر پیروی می‌کرد و با شور و شعف خواهان اتحاد تمام ملت‌های عربی در قالب یک ملت بود. او همچنین از اسلامگرایی حمایت می‌کرد و طرفدار اسلام بود. بعد از مرگ ناصر در 28 سپتامبر 1970 میلادی، قذافی تلاش کرد تا ردای رهبری ایدئولوژیک پان عرب‌ها را به تنگ کند. او مجمع جمهوری‌های عربی لیبی، مصر و سوریه را در سال 1972 میلادی تشکیل داد، با این امید که ایالتی عرب ایجاد کند، لکن این سه کشور یکی شدن را نپذیرفتند. در سال 1974 میلادی او توافقنامه‌ای با حبیب بورقیبه رئیس جمهور وقت تونس بین دو کشور برای متحد شدن امضا کرد، اما این اتحاد نیز در عمل با شکست مواجه شد و تفاوت‌های فراوانی که بین دو کشور وجود داشت مانع از ایجاد اتحادی قدرتمند گردید. در سال 1984 میلادی او معاهده وجده را با حسن دوم رئیس جمهور مراکش با هدف اتحاد دو کشور امضا کرد تا بر اساس این اتحاد در زمینه‌های فرهنگی، سیاسی و اقتصادی مشارکت داشته باشند و مراکش به حمایت خود از جبهه ملی نجات لیبی پایان دهد و در مقابل لیبی نیز از جبهه پولیساریو حمایت نکند. در سال 1986 میلادی حسن دوم در شهر افران با شیمون پرز نخست وزیر وقت اسرائیل دیدار کرد. این دیدارها از جانب دولت لیبی خیانت و پیمان شکنی تلقی شد و موجبات نقض معاهده را فراهم آورد. قذافی در سال 1972 میلادی نیرویی را موسوم به ارتش اسلامی تشکیل داد که به وسیله آن در جهت یکپارچه‌سازی و عربی کردن منطقه گام بردارد. اولویت فعالیت ارتش اسلامی چاد و سودان بود. در استان دارفور که در غرب سودان واقع شده بود، قذافی از تشکیل مجمع عربی حمایت کرد. این مجمع که زیر نظر جرارد پرونیر فعالیت می‌کرد، سازمان ستیزجوی پان عرب بود که بر عربی بودن دارفور تاکید داشت. ارتش اسلامی اغلب متشکل از مهاجران کشورهای ساحلی فقیر بود، لکن بر اساس منبعی موثق هزاران پاکستانی که با هویت‌های جعلی در شهرهای لیبی کار می‌کردند نیز عضو این ارتش بودند. به طور کلی می‌توان گفت که اعضای این ارتش مهاجرانی بودند که بدون هیچ تفکری راجع به جنگ به لیبی رفته بودند. اینان آموزش‌های نظامی اندکی دیده بودند و تعهد کمی به ارتش داشتند. روزنامه‌نگاری فرانسوی درباره نیروهای این ارتش در چاد میگوید آنها همه عرب، خارجی یا آمریکایی بودند که برخلاف تصورشان که گمان می‌کردند با آمدن به لیبی می‌توانند شغلی اجتماعی بیابند، به استخدام نیروهای نظامی درآمده و میبایست در بیابان‌های ناشناخته به جنگ می‌پرداختند. در آغاز سال 1987 میلادی با حمله لیبی به چاد، ارتش اسلامی نیروهای خود را در استان دارفور مستقر کرد. حملات متداوم در طول مرز باعث ایجاد تنازعات قومیتی در استان دارفور شد و این کشمکش‌ها باعث کشته شدن بیش از 9000 نفر در بازه زمانی 1985 تا 1989 میلادی شد. جنگجویدها گروهی بودند که در سال 2000 میلادی متهم به نسل‌کشی شدند و در سال 1988 میلادی به رهبری برخی از سران سابق ارتش اسلامی تشکیل شد. در 29 اوت 2008 میلادی قذافی جشن عمومی در بنغازی با حضور 200 حکمران و پادشاه آفریقایی ترتیب داد و در آنجا به خود لقب شاه شاهان آفریقا را داد که
این در واقع بخشی از تلاش او برای تشویق حکام آفریقایی و دولت‌های متبوعشان برای پیروی از قذافی در قالب اتحادی بزرگ بود. دیدگاه‌های قذافی در این باره و درباره یکسانسازی نظامی در آفریقا با واکنش دیگر دولت‌های آفریقایی مواجه شد. در اول فوریه 2009 میلادی جشن تاجگذاری در آدیس آبابا پایتخت اتیوپی در 53مین سالگرد تأسیس اتحادیه آفریقا برگزار شد و در آن مراسم قذافی به عنوان رئیس این اتحادیه انتخاب شد. قذافی در آن مراسم به رهبران آفریقایی گفت: من به تلاش خود برای رسیدن به ریاست ایالات متحده آفریقا ادامه خواهم داد. گردهمایی او برای حاکمان آفریقا که بنا بود در ژانویه 2009 میلادی برگزار شود، از جانب مهمانان اوگاندایی لغو شد، زیرا دعوت از رهبران محلی و بحث درباره امور سیاسی و داخلی برخلاف قوانین اوگاندا بود و بنا به گفته جیمز ماگوم، سخنگوی وزارت امور خارجه اوگاندا، این رفتارها میتواند به بی‌ثباتی کشور متبوعش منجر شود. در اوت 1978 میلادی سید موسی صدر، رهبر شیعیان لبنان و 2 تن از همراهانش به لیبی سفر کرد تا ملاقات رسمی با دولت آن کشور داشته باشند. پس از آن مسافرت از موسی صدر و همراهانش اطلاعی در رأس نیست. موسی صدر جنبش عمل که جنبشی شیعی بود را در لبنان پایه‌گذاری کرده. لیبی پیوسته مسئولیت سرنوشت موسی صدر را از خود ساقط کرده و گفته که وی و همراهانش لیبی را به مقصد ایتالیا ترک کردند. ناپدید شدن صدر به مشاجره دائمی بین لیبی و لبنان مبدل گشت. این در حالی است که در نوامبر 2011 احمد رمضان، یکی از نزدیکان سابق قذافی، در مصاحبه‌ای با یکی از شبکه‌های تلویزیونی واقع در دبی گفته است که سید موسی صدر بعد از ملاقات با معمر قذافی به دستور قذافی کشته شده است. رباب الصدر در گفتگوی اختصاصی با شبکه تلویزیونی المیادین گفت: مقامات لیبیایی در سالهای اخیر مایل بودند به توافقی با ما دست پیدا کنند که ما آن را نمیپذیرفتیم. آنها پیشنهاد پرداخت پول در مقابل مختوم شدن پرونده ناپدید شدن امام موسی صدر را مطرح کردند. آنها بارها تماس گرفتند ولی ما پیشنهاد را رد کردیم. ما پول پرست نیستیم. در 11 ژوئن 1972 میلادی قذافی اعلام کرد آزادی فلسطین آرزوی هر فرد عرب است. به همین منظور هر تبعی لیبی باید آموزش‌های نظامی کافی را ببیند تا بتواند برای مبارزه آماده باشد. او همچنین حمایت مالی از این حملات را تضمین کرد. در سال 1973 میلادی با آغاز جنگ یوم کیپور، قذافی 2 اسکادران جنگنده، 1 گردان تیپ زرهی و کمک‌های مالی را به مصر روانه کرد. بخش اول: داستان ثریا. دوران کودکی. من در مرج یا مرج، شهر کوچکی در منطقه جبل اختر، کوهستان سبز که چندان از مرز مصر دور نبود، در روز 17 فوریه سال 1989 به دنیا آمدم. بله، 17 فوریه. هیچ فردی در لیبی نیست که این تاریخ مهم را نشناسد. این همان روزی است که انقلاب مردمی لیبی در سال 2011 رژیم قذافی را از قدرت برکنار کرد. به عبارت دیگر روزی است که کاملا مشخص بود تبدیل به جشنی ملی سالیانه خواهد شد و من از اینکه در این روز با شکوه متولد شدم احساس خوشحالی می‌کنم. من 3 برادر و 1 خواهر کوچکتر و 2 برادر بزرگتر از خودم دارم. اما من دختر اول خانواده بودم. پدرم در زمان به دنیا آمدنم از خوشحالی بیتاب شد. او خیلی دلش دختر می‌خواست. او 1 ثریا می‌خواست. این اسمی بود که خیلی قبل‌تر از ازدواج کردنش انتخاب کرده بود و بارها برای من از احساسش هنگامی که اولین بار مرا در آغوش گرفت میگفت: تو خیلی خوشگل بودی، خیلی خوشگل بودی. او آنقدر خوشحال و هیجان زده بود که تا 7 روز جشنی به باشکوهی جشن عروسی برپا کرد. خانه‌ای پر از مهمانان،
موسیقی برپا و بوفه‌ای پر از غذاهای لذیذ در این جشن مرسوم تدارک دیده بود. او همه دنیا را برای دختر کوچولویش می‌خواست. همان فرصت‌ها، همان شانس‌های زندگی و همان حق و حقوقی که برادرانم در زندگی داشتند. حتی همین امروز هم میگوید که خیلی دوست دارد من پزشک بشوم و به همین خاطر در دوره متوسطه من را در رشته علوم طبیعی ثبت نام کرد. اگر زندگی من هم مسیر عادی خود را پیش می‌گرفت، شاید امروز من واقعا در رشته پزشکی تحصیل می‌کردم. چه کسی می‌داند؟ ولی لطفاً درباره داشتن شانس‌های برابر با برادرانم صحبت نکنید. فراموشش کنید. این امری ناممکن بود. هیچ زن لیبیایی نیست که چنین چیزی را باور کند. فقط باید می‌دیدید که مادر من با وجود مدرن بودن چگونه مجبور شد اکثر رویاهای خود را رها کند. رویاهای او بی حد و مرز بود، ولی حالا همه شکسته و نابود شده است. او در مراکش در خانه مادر بزرگ خود که عاشق او بود متولد شد، اما والدینش تونسی بودند. او دختری جوان بود که برای فراگیری فنون آرایشگری به پاریس رفت. آزادی کامل داشت. یک زندگی رویایی درست است. در همانجا بود که در مهمانی شام مجلل در شبی از رمضان با پدرم آشنا شد. او برای سرویس اطلاعات خارجی کشور کار میکرد و وقت زیادی را در سفارت لیبی میگذراند. او هم عاشق پاریس بود. فضای آنجا در مقایسه با جو سرکوب حاکم در لیبی بسیار دلچسب و شاد بود. او میتوانست همانطور که آشنایان پیشنهاد کرده بودند دوره‌های زبان فرانسوی را در آلیانس فرانسیز بگذراند، اما بیش از حد سبکبار و بیخیال بود و ترجیح میداد بیرون برود، گردش کند و از هر دقیقه آزادی که دارد نهایت استفاده را ببرد. اما امروز از اینکه نمیتواند فرانسوی صحبت کند پشیمان است. اگر کمی بیشتر زندگی در پاریس را جدی میگرفت، شاید زندگی ما جهت دیگری را دنبال میکرد. پدرم به محض ملاقات با مادرم تصمیم خود را گرفت و به او پیشنهاد ازدواج داد و عروسی را در فز، جایی که مادر بزرگش هنوز زندگی میکرد، برگزار کرد. پس از عروسی با کوته نظری و خوشزبانی مادرم را با خود به لیبی برد. چه شوکی برای مادرم بود. او هرگز تصور نمی‌کرد که قرار است در این کشور قرون وسطایی زندگی کند. مادرم خیلی شیک پوش و مدرن بود، اما حالا مجبور شده بود بقیه عمر خود را با لباسهای سنتی و حجابی سفید رنگ بگذراند و گردش‌ها و تفریحاتش را به حداقل برساند. او مثل ماده ببری در قفس احساس فریب خوردن و در تله افتادن می‌کرد. این اصلاً شبیه به آن زندگی که پدرم برایش تصویر سازی کرده بود نبود. پدرم به مادرم گفته بود که قرار است بین لیبی و فرانسه در سفر باشیم و مادرم می‌تواند هم در فرانسه و هم در لیبی شغل مورد علاقه اش را توسعه بدهد. اما چند روز از ازدواجشان نگذشته بود که مادرم خود را در سرزمین بادیه نشین‌های عرب یافت. او احساس افسردگی می‌کرد و به همین خاطر پدرم خانواده را به بنغازی، دومین شهر بزرگ لیبی، منتقل کرد. بنغازی شهری در شرق کشور بود که حالتی استانی و هومه‌نشین داشت، اما باز هم نسبت به طرابلس آزادی بیشتری وجود داشت و از استبداد رژیم فاصله بیشتری داشت. پدرم توانایی انتقال خانواده از لیبی به فرانسه را نداشت. با این حال که خود او هنوز به فرانسه رفت و آمد می‌کرد، اما حداقل مادر در شهری بزرگ بود و می‌توانست حرفه خانوادگی خود یعنی آرایشگری را در پیش بگیرد و توسعه دهد. انگار سالنی آرایشی می‌توانست تسلی بخش احساسش باشد. مادرم همچنان در فکر و خیال و رویای پاریس زندگی می‌کرد. او برای ما بچه‌های کوچکش از پیاده‌روی‌ها در خیابان‌های شانزلیزه و چای خوردن همراه دوستانش در بالکن کافه‌های پاریس صحبت می‌کرد. از آزادی زنان فرانسوی می‌گفت، از نظام رفاه اجتماعی، حقوق اتحادیه کارگری، جسارت مطبوعات، پاریس، پاریس، پاریس. اما در نهایت این سخن‌ها حوصله ما بچه‌ها را سر می‌برد.
این حالات مادرم به پدرم احساس گناه میداد. او خیال داشت بزینسی کوچک در پاریس راه بیاندازد. میخواست رستورانی در منطقه 15 پاریس راه بیاندازد و اداره رستوران را به مادرم واگذار کند. اما متاسفانه خیلی زود با شریک تجاریش مشاجره‌ای داشت و همه چیز از هم پاشیده شد. در آن زمان میخواست آپارتمانی را در منطقه دیفنس به قیمت $25,000 خریداری کند، اما در این حال نمیخواست تا زمانی که از آمدنش به پاریس مطمئن نشده ریسکی کرده باشد. بنابراین خانه را خریداری نکرد، اما منطقه‌ای که این آپارتمان در آن قرار داشت به تدریج تبدیل به یکی از منحصر به فردترین منطقه ها شد و پدرم همیشه از اینکه در آن زمان این خانه را خریداری نکرده پشیمان بود. اولین خاطراتی که از مدرسه به یاد میآورم در شهر بنغازی است. این خاطرات کمی مبهم هستند، ولی در کل به یاد دارم که زمان خوشی بود و اوقات شادی را در آنجا گذراندم. نام مدرسه‌ام شیر بچه‌های انقلاب بود و در آنجا 4 دوست دختر داشتم. ما از همدیگر جدا نشدنی بودیم و من کمدین گروه بودم. تخصصم این بود که به محض اینکه معلم‌ها کلاس را ترک می‌کنند ادایشان را در بیاورم. حتی گاهی ادای مدیرعامل مدرسه را هم در می‌آوردم. ظاهراً من استعداد خوبی در به خاطر سپردن حالات رفتاری و حالات چهره آدم‌ها داشتم. ما 5 نفر گاهی آنقدر می‌خندیدیم که اشکمان در می‌آمد. من همیشه در درس ریاضی پایین‌ترین نمره را می‌گرفتم و درس مورد علاقه‌ام زبان عربی بود. پدرم درآمد زیادی نداشت و به همین خاطر کار کردن مادرم واجب شده بود. در واقع به زودی کلاً شرایط مالی خانواده وابسته به درآمد مادرم میشد. او شب و روز کار میکرد و امیدوار بود زحماتش باعث شود روزی همه ما بتوانیم در جایی دور از لیبی زندگی کنیم. میدانستم که مادر من با بقیه مادرها فرق دارد، چون در مدرسه به خاطر تونسی بودن مادرم به من بی احترامی میشد و همه من را دختر اون زن تونسی صدا میکردند. خیلی آزاردهنده بود. زن تونسی را در لیبی به مدرن بودن، بی قید و بند و آزاد می شناختند و این خصوصیات در کشوری مثل لیبی به هیچ عنوان خوب نبود. مثل ابلهی واقعی از اینکه مادرم تونسی بود احساس ناراحتی می کردم و حتی گاهی می خواستم به پدرم معترض شوم که چرا همسرش را از کشور خودش انتخاب نکرده بود. چرا باید با زنی خارجی ازدواج می کرد؟ آیا به فرزندانش فکر نکرده بود؟ خدای من چقدر احمق بودم. 11 سالی که شدم پدرم به ما گفت که قرار است به شهر دیگری برویم. شهری بین بنغازی و ترابلس و همچنین در نزدیکی سواحل مدیترانه. او میخواست به زادگاه خود نزدیک باشد. او میخواست به پدرش، برادرانش و عموزادگانش نزدیک باشد. پدر او مردی بسیار سنتی بود که 4 همسر داشت. در لیبی این گونه است. هر یک از اعضای خانواده سعی میکند در نزدیکی خانه بمانند و جمعیت خانواده را افزایش دهند، نه اینکه به جای دیگری نقل مکان کنند. این کار ظاهراً به آنها قدرت و پشتیبانی بی قید و شرط می‌دهد. انگار ما در بنغازی بدون ریشه و روابط مانند یتیمان زندگی می‌کردیم. یا حداقل پدرم این مسائل را اینگونه توضیح می‌داد. اما من خودم خبر نقل مکان به شهری دیگر را مثل یک فاجعه می‌دانستم. مدرسه‌ام را ترک کنم؟ دوستانم؟ چه فاجعه‌ای! این موضوع من را از نظر جسمی بیمار کرد. 2 هفته در رخت خواب افتاده بودم و حتی نمیتوانستم برای رفتن به مدرسه جدید از جایم بلند شوم. اما در نهایت مجبور بودم به این مدرسه جدید بروم. انگار در کفش‌هایم صبح ریخته بودند. میدانستم در این مدرسه جدید هیچ خوشحالی در انتظار من نبود. اول از همه باید بدانید که ما به زادگاه قذافی نقل مکان کرده بودیم. هنوز از او حرفی نزدم، به این خاطر که در خانه قذافی هرگز موضوع اصلی مکالمات ما نبود. مادرم به صراحت میگفت که از قذافی خوشش نمیآید و هر وقت که او را در تلویزیون میدید به سرعت کانال را عوض میکرد. او همیشه قذافی را مو پریشون مینامید و همیشه میگفت آخه این آدم واقعا شباهتی به رئیس جمهور داره؟ به گمانم پدرم از اینکه بخواهد در مورد قذافی این گونه صحبت کند میترسید و به همین خاطر سکوت میکرد. ما همه به شهود حس کردیم که هرچی کمتر از او صحبت کنیم بهتر است، زیرا ممکن بود کوچکترین اشاره نامناسبی به اسم قذافی در خارج از خانواده گزارش شود و برایمان دردسر بزرگی ایجاد کند.
ما هیچ عکسی از او در خانه خود نداشتیم و درگیر کوچکترین مورد سیاسی نبودیم. خب دیگه زمان به من اجازه نمیده بیشتر از این رو برای شما بخونم. اگر از این کتاب خوشتون اومده حتما تهیه کنید و تا انتها این کتاب تاریخی رو بخونید. از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم. تا وایس بعدی، خدا نگهدارتون.